لیپان آرت یه هنر قدیمی از زنان کوچ‌نشین هند و پاکستانه. جدیداً خیلی ترند شده. یه سری خطوط برجسته و آینه است. منتها قبلا به صورت ذهنی و بداهه یه سری نقوش هندسی که اکثراً هم گل بود رو میکشیدن. الان خیلی تنوع زیادی داره و طرح‌های آماده هم خیلی موجوده. شما این لاینا رو میتونید با انواع خمیر، گل و تکسچر بکشید. من تو این ویدیو با خمیر تکسچر این کارو کردم. کلی نکات مهم داره. جلوتر با هم دیگه میبینیم. قبل از هر چیزی ازتون میخوام این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و برای دوستاتون بفرستید. اگه مثل من به هنر علاقه‌مندید حتما پیج منو سابسکرایب کنید، چون قراره با هم دیگه کلی کارهای هنری جذاب یاد بگیریم. بریم با هم ببینیم. برای زمینه کار شما میتونید از بوم نقاشی، چوب یا هر چیزی که فکر میکنید مناسب این تکنیک باشه استفاده کنید. حتما هم نباید طرح شما دایره باشه. متناسب با طرحتون هر شکل زمینه‌ای که دوست دارید رو انتخاب کنید. برای رنگ کردن زمینه بهتر از اکریلیک یا اسپری استفاده کنید. هر رنگی که دوست دارید و به طرح و کارتون میاد رو انتخاب کنید. اگه از اکریلیک استفاده میکنید پیشنهاد میکنم با قلتک رنگ کنید، چون امکان داره رد قلمو روی کارتون بمونه. اگر هم قلتک نداشتید ایرادی نداره، خیلی با دقت با قلمو رنگ کنید. ولی به نظر من برای زمینه کار بهترین چیز اسپری هست. من از اسپری مشکی میخوام استفاده کنم، چون رنگ‌های تیره در کنار آینه‌کاری نتیجه جذاب و قشنگی به ما میده. من میرم تو فضای باز و بیرون از فاصله 30 سانتیمتری فقط یک بار تمام سطح کارم رو اسپری میکنم. خب من کارم رو رنگ کردم و خوش شد. حالا کاربن سفید رو اول روی بومم قرار دادم، بعد طرحم رو قرار دادم و شروع میکنم به چاپ کردن. کافیه تو اینترنت سرچ کنید، یه عالمه طرح و نقوش متنوع با شکل‌های مختلف وجود داره که میتونید یکی از اونا رو انتخاب کنید. برای شروع طرح‌های شلوغ و پرجزئیات هم انتخاب نکنید. بعد به اندازه کار خودتون چاپ کنید. اگه زمینه شما روشن بود از کاربن تیره و اگه مثل من تیره بود از کاربن روشن برای چاپ کردن استفاده کنید. بعد شروع کنید به پررنگ کردن خطوط تا طرحتون روی زمینه کارتون منتقل بشه. بریم برای درست کردن مواد. من از خمیر تکسچر سرامیک برند رپین میخوام استفاده کنم. شما از خمیر تکسچر با هر برندی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. شما حتی میتونید از انواع خمیرهای پلیمر و هوا خشکم برای ایجاد این خطوط استفاده کنید. منتها اگه از اون خمیرها استفاده میکنید باید خمیرتون رو لوله کنید، به نوارهای باریک و دراز تبدیل کنید و روی خطوطتون با کمک چسب چوب یا هر چسبی که بیرنگ میشه بچسبونید. ولی اگه مثل من از خمیر تکسچر دارین استفاده میکنید اول باید خمیر رو حسابی مخلوط کنید تا یک دست و نرم بشه. این مرحله رو اصلا حذف نکنید، چون برای کشیدن لاین های درست و تمیز قبلش باید حسابی خمیرتون رو مخلوط کنید تا یک دست بشه. بعد با کمک کاردک مواد رو داخل پلاستیک یا مثل من قیف پلاستیکی منتقل کنید.
حالا موادتون رو حسابی ورز بدید و فشار بدید تا یک دست بشه و هوا و حباب‌هایی که بینش هست از بین بره و خارج بشه. سر پلاستیک رو به همون اندازه‌ای که میخواین خطوطتون باشه برش بزنید. مواد رو فشرده کنید، انتهای قیف رو گره بزنید و حسابی محکمش کنید. به این حالت قیف رو تو دستتون بگیرید تا بتونید با کمک کف دست و انگشت‌های اطراف از بالا و دو طرف به خمیرتون فشار وارد کنید. قیف رو تو زاویه‌ای قرار بدید تا خطوط روی کار و سر قیف رو کاملا ببینید. با فاصله خیلی کم شروع کنید به کشیدن خطوط. اگه حین کار بین خط شما فاصله افتاد یا حباب و هوا وجود داشت اصلا استرسی نشید. به خطتون ادامه بدید و کارتون رو تموم کنید. حتما کنار دستتون یه ظرف آب، کاردک و قلمو و ابزار ظریف داشته باشید. تو این موقع اول فاصله بین اون دوتا خط رو با مواد پر کنید. چون مواد چسبناکه حتما قلمو و ابزارتون رو داخل آب بزنید. شروع کنید به صاف کردن و یک دست کردن مواد روی اون قسمتی که پر کردین. اصلا این کار رو با عجله انجام ندید. در آخر اطراف اون رو با نوک دستمال کاغذی که تا کردید تمیز کنید و ادامه کارتون رو انجام بدید. نکته مهم اینه که میزان فشاری که به مواد داخل قیف وارد می‌کنید باید یکسان باشه، وگرنه قسمت‌هایی که فشار زیادی وارد می‌کنید خیلی توپل و چاق میشه. قسمت‌هایی که فشار کمتری وارد می‌کنید خطاتون نازک میشه و در نتیجه خطوطتون یک دست و تمیز نمیشه. هر بار که یه خط رو میکشید سر قیف رو حتما تمیز کنید. این نکته خیلی کوچیکیه ولی خیلی خیلی مهمه. به انتهای خط یا تقاطع که رسیدید فشار دستتون رو کم کنید، اضافه خمیر رو یا کامل قطع کنید. در صورتی که کش اومد مواد رو بیارید روی خط مقابل بکشید و قطعش کنید. دوباره برای خط بعدی سر قیفتون رو اول با دستمال تمیز کنید. سر خط رو به خط قبلی بچسبونید و خطتون رو بکشید. انتهای اون رو روی خط مقابلتون بکشید و خمیر رو قطع کنید. بعد با کمک ابزار و آب خیلی آروم ابتدا و انتهای خطتون رو تمیز و صاف کنید. این نکته خیلی تو زیبایی کارتون تاثیر داره. حتما ابتدا و انتهای خطتون رو وقت بذارید و صاف و تمیز کنید. به همین ترتیب بقیه خطوط کارتون رو بکشید.
سرعت حرکت دست شما باید تو طول مسیر تغییر نکنه، چون اگه سرعتتون زیاد باشه خطوط کشیده میشه و نازک میشه. اگه سرعتتون کم باشه خطاتون کلفتر میشه. در نتیجه یه خط یکسان و یک دستی نخواهید داشت. اگه خطی رو اشتباه کشیدید اجازه بدید خط کاملا خوش بشه، بعد با کمک کاردک از روی زمینه بکنید و جدا کنید. در صورتی هم که رنگش کنده شد اون قسمت رو دوباره ترمیم کنید. یا اینکه همون لحظه که موادتون خیسه با کمک کاردک مواد رو از روی زمینه کارتون بردارید، با دستمال کاغذی مرطوب زمینه کارتون رو کاملا تمیز کنید. آینه‌های ریز و کوچیک تو شکل‌ها و اندازه‌های مختلف تو بازار موجود هست. شما از فروشگاه‌های لوازم هنری و خرازی‌ها میتونید این آینه‌ها رو تهیه کنید یا تو اینترنت سرچ کنید، فروشگاه‌های آنلاین رو پیدا کنید و بهشون سفارش بدید. ولی من از پولک‌های پلاستیکی میخوام استفاده کنم. به این پولک‌ها میگم پولک‌های سکه‌ای. شما میتونید از خرازی‌ها، فروشگاه‌های هنری یا فروشگاه‌های اینترنتی این پولک‌ها رو تهیه کنید. رنگ و سایز و طرح‌های مختلفی هم داره. اول همه اونا رو روی کارم میچینم تا بدونم هر کدوم قرار کجا قرار بگیره. علت این که من از پولک‌های سکه‌ای به جای آینه استفاده می‌کنم چند تا دلیل داره. اول اینکه کاملا شبیه آینه است ولی ویژگی‌های بهتری به نظر من نسبت به آینه داره. یکی اینکه خیلی سبکتر از آینه است و در نتیجه تابلوی شما سبکتر میشه و احتمال اینکه کنده بشه خیلی کمتره. دوم اینکه برش‌های پولک‌های سکه‌ای عموما خیلی تمیزتره نسبت به آینه. آینه خیلی لبه‌های تمیزی نداره. گاهن پیش اومده که لب پر میشه و به نظرم برش‌های بهتری داره نسبت به آینه. مورد بعدی اینه که جنس و رنگ پشت آینه با بغلای آینه و روبروی آینه متفاوته. در نتیجه ما چیزی که از روبرو میبینی با چیزی که از اطراف و بغلها میبینی متفاوته و به نظر من تو پولک‌های سکه‌ای این اتفاق نمیفته. شما وقتی از بغلم به تابلوتون نگاه میکنید همون زیبایی رو داره که از روبرو بهش نگاه میکنید. و در آخر پولک‌های سکه‌ای با اینکه شبیه آینه هستن ولی دقیقاً اون چیزی که اطراف ما هست رو انعکاس نمیده. ولی وقتی آینه رو میذاریم روی کارمون هر چیزی که اطرافش هست، وسایلی که اطرافش هست، محیطی که اطرافش هست توی آینه میفته و شاید یه مقدار روی زیبایی کار شما تاثیر بذاره. ولی پولک‌های سکه‌ای دقیقاً محیط اطراف ما رو نشون نمیده و یه طیف رنگی جذابی رو به ما نشون میده. البته این به این معنا نیست که اگه شما با آینه کار کنید کار شما قشنگ نمیشه، بلکه آینه زیبایی منحصر به فرد خودش هم داره. من فقط میخواستم بدونید که شما میتونید از چیزهای دیگه هم به جای آینه استفاده کنید. در هر صورت شما چه با آینه کار کنید چه با هر جسم براق و شفاف و درخشان دیگه‌ای قطعاً کار شما خیلی زیبا و منحصر به فرد میشه. حالا با کمک چسب چوبی که توی این قوطی‌های کوچیک و باریک تولید میشه هر کدوم از پولک ها رو به کارم میچسبونم. شما از هر چسب مناسب دیگه‌ای هم میتونید استفاده کنید. فقط دقت کنید زمینه کار شما رو خیلی کثیف نکن و رد چسب روی کارتون باقی نمونه.
خب کار من تموم شده، ولی من میخوام با رنگ اکریلیک چند تا نقطه سفید کوچیک و بزرگ به کارم اضافه کنم. شما میتونید این مرحله رو حذف کنید. شما حتی میتونید خطوط طرحتون رو با کمک رنگ اکریلیک هر رنگی که به طرحتون میاد رنگ کنید و اصلا سفید نباشه. خب من یه سری نقاط ریز و کوچیک روی طرحم اضافه کردم. سعی کردم خیلی زیاد این کار رو تکرار نکنم که زمینه مشکی طرحم کامل پوشیده نشه. همونطور که میبینید خیلی سبک و یک دست و تمیز شد. اگه این آموزش برای شما مفید بود و دوستش داشتید حتما لایک کنید، کامنت بذارید، برای دوستای خودتون بفرستید و اگر کانال منو سابسکرایب ندارید حتما سابسکرایب کنید، چون قراره کنار همدیگه کلی کارهای هنری انجام بدیم.